سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کیف مکشومه رو ببافیم. من یه طرف اینو گل رز زدم، طرف دیگهش ساده است. همه رو با مکشومه 3 سوزنه بافتم، هم خود کیفو، هم دسته هاشو و هم برگاشو با گلشو. به این صورت ببینید توش هم آستری زدم، درش هم زیپ وصل کردم و در دسته رو دوشیشم یه زنجیر 70 سانتی وصل کردم. اگه این آموزش رو دوست دارید حتما عضو کانالمون باشید تا آموزش بعدیمون رو از دست ندید. دیگه حرفی نمیمونه، بریم بدون معطلی آموزش این کیف خوشگل رو با هم دیگه ببینیم. بسیار خوب، الان میخوام شروع کنم به بافت کیفم. همونطور که گفتم قلابم 3 سوزن است، به خاطر اینکه میخوام کیفم شق و رق با پای بلندم میخوام ببافم همه رو. میام گره اولیه‌مو میزنم و برای شروع بافت این کیف 22 تا زنجیره برای شروع بافتم میزنم. زنجیره هامو زدم، حالا نخ میگیرم سر قلابم و از سومی زنجیره میرم تو پای بلند میبافم. به این صورت یه نخ میگیرم و بعد میام این دو به دو نخامو با هم دیگه یکی میکنم. حالا باز از دوباره نخ میگیرم سر قلابم و تو پایه بعدی. پس من الان میام تا انتهای زنجیره ها رو همه زنجیره هام یه دونه پایه بلند میبافم. بسیار خوب، الان بافتم تا انتهای زنجیره ها. الان روی این آخرین زنجیرم میام 6 تا پایه بلند میبافم تا کارم برگرده به اون سمت زنجیره ها و از اون سمت زنجیره ها میخوام پایه بلند ببافم روبروی این پایه بلندا. بعد از اینکه 6 تا پایه بلند توی اون زنجیره آخرم بافتم، از این سمتم میام تک تک زنجیره هایی که از اون سمت روشون پایه بلند بافته بودم از این سمتم پایه بلند میبافم تا برسم به انتهای رجم و اونجا هم میام که باشه اول رج شروع جایی که شروع کردم برسم اونجا میام 6 تا پایه بلند بعد ببافم. یه دونه بافتم 5 تا دیگه بعد بس ببافم. میبافم تا اونجا و برمیگردم. بسیار خوب، بافتم، الان تموم شد پایه هام. حالا از این ور من 18 تا بافتم، از اون طرفم 18 تا، 6 تا بالا و 6 تا پایین. پس رج اولمو با 48 تا پایه بلند تموم میکنم. الان ببینید آخرین پایه‌ام اومدم اینجا 5 تا پایه بافتم، یه دونه بافته بودم شروع رجم، 5 تا بافتم، این طرفم بس شد 6 تا و بعد میام با یه دونه شلال کارمو میبندم به سر رجم. بسیار خوب، بافتم اینجا الان تموم شد، کارمو با یه شلال بس کردم به سر رج. حالا ببینید من 18 تا اینور بافتم، اینور پایه بلند بافتم، 18 تام اینور و 6 تا بالا و 6 تا هم پایین. 2 تا 18 تا میشه 36 تا، 2 تا هم 6 تا میشه 12 تا. من رج اولم با 48 تا پایه تموم کردم. حالا میام برای شروع رج دوم 2 تا زنجیره میزنم و این 2 تا زنجیره رو یه پایه بلند حساب میکنم. نخ میگیرم سر قلابم و میرم توی همون پایه یه دونه پایه بلند دیگه میبافم و پایه بعدی رو میرم و جفت میبافم. پس من اول رجم 2 تا افزایش به این شکل میزنم. بقیه رو تک به تک میبافم. 18 تا باید پایه ببافم تا برسم به پایه های افزایشی. بسیار خب، 18 تا پایه‌مو بافتم و الان رسیدم به این پایه های افزایشیم که 6 تا پایه تو یه دونه زنجیره بافته بودم. میام رو هر کدوم از این پایه هام جفت میبافم، یعنی 6 تا پایه‌ام باید بشه 12 تا.
همه رو جفت جفت روشون پایه بلند میبافم. بسیار خوب. الان من 6 تا پایه‌مو کردم 12 تا پایه. ببینید از اینجا میشماریم 2 4 6 8 10 12. حالا میام بقیه پایه هامو تک به تک میبافم تا برسم به انتهای رجم. اونجا باید 4 تا افزایش بزنم چون 2 تا اول رجم زده بودم. از این ور 6 تا باید افزایش بزنیم، از اون ورم 6 تا دیگه. ببین الان 2 تا تک به تک بافتم، بقیه هم که 16 تا باشه تک به تک میبافم، 18 تا بس پایه تکی میبافم و باز به افزایشی که رسیدم میگم که باید چجوری افزایش بزنیم. بافتم 18 تا پایه‌مو، الان رسیدم به پایه های افزایشیم. میام اینجا 4 تا پایه جفت میبافم چون اول بافتم شروع رجه 2 تا پایه جفت بافته بودم. الان اینجا 4 تا پایه جفت میبافم و کل پایه هام این رج 12 تا افزایش داشتم، 6 تا از این ور 6 تا از اون ور، میشه 60 تا. رج سه‌مون میایم 2 تا زنجیره میزنیم تو پایه اول، اون 2 تا زنجیره رو یه پایه بلند حساب میکنیم و میریم تو پایه دوم 2 تا پایه همزمان میبافیم. الان اینجا یه دونه افزایش دادم. تو پایه سوم میرم و یه دونه تک پایه میبافم و بعد تو پایه چهارم جفت میبافم. یعنی من اینجا 2 تا افزایش الان یکی در میون افزایش دادم، یعنی یه دونه تک بافتم، یه جفت، یه تک و یه جفت. بعد 18 تا الان پایه تک به تک باید ببافم تا برسم به پایه های افزایشی بعدیم. بسیار خوب، من 18 تا پایه‌مو بافتم، الان رسیدم به پایه های جفت. الان اینجا یه دونه اولی رو جفت میبافم بعد 18 تا پایه، بعدی رو پایه تک میبافم، بعدی میشه پایه جفتم و بعد از اون میشه یه پایه تک. درست؟ حالا باز سومین پایه جفتم هم اینجا میبافم، الان این میشه سومین پایه جفتم و بعد یه پایه تک. بعدی میشه چهارمین پایه جفت، اینم باید جفت ببافم الان و بعدی میشه پایه تک. حالا الان باید اینجا باز یه دونه جفت ببافم، بعد از اون پایه تکم این بشه پنجمین پایه جفتم و بعد باز یه دونه تک پایه، اینو تک میبافم و پایه بعدی میشه ششمین و آخرین پایه جفتی که باید الان اینجا ببافم. این هم پایه جفتم. خب حالا میخوام بقیه رو تک به تک ببافم تا برسم به اون سمت. من باید الان اینجا 19 تا پایه تک به تک ببافم تا برسم به آخر رجم و اونجا هم 4 تا باید افزایش بزنم. 19 تا پایه‌مو رو بافتم، الان رسیدم اینجا. الان اینجا باید من 2 تا پایه رو توی یه دونه پایه ببافم، یعنی 2 افزایش اولم اینجا بزنم. این اولین افزایشم و بعد یه پایه تک میبافم و بعدی پایه جفت. این میشه دومین پایه جفت.
این هم جفت میبافم به این شکل. دومین پایه توی یه دونه، بعدی میشه پایه تک و بعدی میشه سومین پایه جفتم. بسیار خب، بذارید بشمارم. حالا دیگه من الان 3 تا پایه جفت بافتم، یه دونه دیگه بعد ببافم تا این ورم پایه افزایشیم کامل بشه. پس میام آخرین پایه افزایشی میبافم، جفت میبافم تو پایه و بعد کارمو با یه دونه شلال میبندم به سر رج. الان کل پایه های من شده 72 تا پایه. من این 72 تا پایه رو دیگه نمیخوام فعلا افزایش بزنم، میخوام 2-3 رج ساده ببافم. الان من 3 رج بافتم، کل کف یکم شده 3 رج. 3 رج بافتم، 2 رجم میخوام همین 72 تا پایه رو ببافم، یعنی رج 4 و 5 و رج 6 رو برگردم و باز بهتون بگم که چقدر باید افزایش بزنیم، از کجاها باید اضافه کنیم بافتمونو. پس دیگه الان میخوام ساده ببافم، همین 72 تا پایه رو ساده میبافم، 2 رج کامل میبافم و بعد برمیگردم با هم دیگه بقیه‌اش رو ادامه میدیم. من رج 5 من بافتم، الان رج 6 هستم. همونجوری که گفتم 3 رج که کفی کیفمون بود، 2 رج ساده بافتم همون 72 تا پایه‌مو، الان رج 6 هستم، اول رج 6 2 تا زنجیره زدم و بافتم و شروع میکنم اینجا. الان میام یه پایه تکم حساب میشه، میرم تو پایه دوم و دومین پایه تکمم میبافم. بسیار خوب، حالا میام پایه سوممو جفت میبافم، یعنی افزایش میزنم. این رجم فقط افزایش میزنم، دیگه افزایش نداریم، دیگه بقیه رو کم داریم، کاهش کردن داریم، ساده بافی داریم، اما دیگه افزایش نداریم. ببینید الان سومین پایه‌مو افزایش بافتم، چهارمی و پنجمی رو تک میبافم و ششمین پایه‌م افزایش میبافم. پس اینجا اول رجم من 2 تا افزایش زدم به فاصله 2 تا پایه تک به تک. بعد از این پایه جفتم من میام 18 تا پایه تک به تک میبافم تا برسم به افزایش‌های بعدیم. پس من اینجا اول بافتم 2 تا افزایش زدم، 2 تا تک بافتم، یه جفت بافتم، یه 2 تا باز از دوباره تک بافتم و یه جفت. الان بس من 2 تا افزایش زدم، حالا 18 تا پایه‌مو تا اونجایی که باید به افزایش‌های بعدیم برسم میبافم و برمیگردم. من 18 تا پایه رو بافتم، رسیدم به افزایشام. الان میام اینجا اولین افزایشم رو میبافم، اولین پایه جفتم رو. این یه پایه جفت، بعد میام 2 تا تک به تک میبافم. این یه پایه تک، بعدی هم میشه دومین پایه تکم. و بعد یه پایه جفت. این میشه دومین پایه جفتم. یکی دیگه تو همون پایه میبافم که بشه دومین پایه جفتم و بعد باز 2 تا تک به تک میبافم. این یک پایه تک و این هم دومین پایه تکم. حالا سومین پایه جفتم رو میخوام ببافم، این میشه پایه جفت سومم. این الان یک پایه و این هم دومین پایه در همون پایه. بعد جفت ببافم اینا دیگه. بسیار خوب، حالا پایه بعدی تک میشه، بعدیش هم تک میشه. خب الان چهارمین پایه جفتم میخوام بافم. ببینید چند تا پایه جفت بافتم، 1 2 تا 3 تا. الان این چهارمین پایه جفتم میشه. یه دونه دیگه میبافم که بشه جفت. حالا 2 تا پایه تک، این دومین پایه تکم و حالا بعدی میشه پایه های جفتم، میشه پنجمین پایه جفتم. درست، اینم جفت و حالا بعد از این جفت 2 تا باز تک ببافم. بذارید ببینم چند تا بافتم. درسته دیگه، 5 تا پایه جفت بافتم. الان بعد یکی دیگه ببافم تا پایه های جفتم تموم بشه.
الان 2 تا پایه تک به تک میبافم. پایه بعدی میشه آخرین پایه جفتی که اینجا دارم میبافم. الان بس من اینجا 6 تا افزایش زدم. خب بعد از این افزایشم میام 19 تا پایه تک به تک میبافم تا برسم به اون سمت بافت، انتهای بافتم اونجا میخوام افزایش بزنم. بس میبافم و برمیگردم. بسیار خوب، 19 تا پایم رو بافتم از این سمت. الان روی 20مین پایم هستم. 20مین پایم هم توش یه دونه پایه بافتم. الان میخوام پایه افزایشی رو ببافم توش. ببینید من 19 تا پایه رو اینجا بافتم. بسیار خوب، الان رو پایه 20م یه دونه بافتم، یکی دیگه باید ببافم که بشه جفت. اولین پایه جفتم از این ور. خب حالا پایه بعدی رو و بعدی شد 2 تا، یعنی تک به تک میبافم. این یک پایه تک، اینم دومین پایه تکم. و حالا بعدی میشه پایه جفت. اینم تو همون پایه میبافم که بشه جفت. مثلا دومین پایه جفتم بافتم. حالا 2 تا پایه تک به تک میبافم. یکی، اینم 2 تا پایه تکم. حالا سومین پایه جفتم میبافم. این پایه جفتم و 2 تا پایه تک الان باید ببافم. یک پایه تک، اینم 2 پایه تک. بعدی میشه پایه جفتم. خب الان میام اینجا هرچی مونده دیگه اینا رو تک به تک میبافم. پس این طرف بافتم من اومدم 6 تا افزایش زدم. 2 تا که شروع لجم زده بودم، 4 تا الان اینجا زدم به این شکل. الان میام اینجا یه دونه پایه میبافم الان. خب و بافتم رو وصل میکنم به سر رجم با یه دونه شلال. توی این رجم اون 2 تا زنجیری که اول زدم و پایه حساب نمی کنم که کارم درست تر بیاد. به این شکل ببینید اومدم از اینجا با بست کارم و بستم. این رجمون هم تموم شد با 84 تا پایه. رج 6مون میشه. بس من 3 رج ساده میبافم همین 84 تا پایه رو تا برسم به رج 10. اول رج 10 برمیگردم و باز بهتون میگم که میخوام چیکار کنیم. بسیار خوب، من بافتم. الان ببینید من 3 رج ساده بافتم و الان رسیدم به رج 10. رج 10 رو بافتم، نصفشو یه خوردهشو بافتم. الان میخوام اینجا کاهش بزنم و به شما بگم که میخوام چجوری کاهش بزنم. من توی این رج میخوام 8 تا کاهش بزنم. بسیار خوب، بسیار خوب، من 29 تا الان پایه بافتم اینجا. الان میخوام اینجا کاهش بزنم. ببینید کاهشامو چجوری میزنم. من میام نخ میگیرم سر قلابم، میرم تو پایه بلندمو نصفه میبافم. باز نخ میگیرم سر قلابم، من میرم تو پایه بعدی و پایه بلند بعدی رو نصفه میبافم. و بعد این 3 تا، الان این 3 تا نخو با هم میبافم، یعنی 2 تا یکی میکنم پایه هامو، میشه یه دونه کاهش. بسیار خوب، الان یه دونه پایه تک میبافم. بعد از اون کاهشم یه پایه تک دیگه میبافم که بشه 2 تا پایه تک و بعد باز یه دونه کاهش بزنم. بعدی میشه پایه کاهشیم. 2 تا پایه ها رو یکی میکنم به این شکل. ببینید نصفه بافتم پایه اولم و پایه دومم نصفه میبافم. اینا رو با هم یکی میکنم. بسیار خوب، الان باز 2 تا پایه تک به تک میبافم. این دومین پایه تکم و بعد از این باز یه دونه کاهش میزنم. یه پایه بلند نصفه میبافم، بعدی رو نصفه میبافم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم. ببینید الان من اینجا 3 تا کاهش زدم، یه دونه دیگه باید کاهش بزنم. حالا میام 2 تا پایه تک به تک میبافم باز.
یک پایه تک و یه پایه تک دیگه میبافم و بعد یه دونه کاهش باز میزنم اینجا. بسیار خوب. الان پایه بعدی میشه پایه کاهشی. الان یه دونه نصفه بافتم پایه، اینم نصفه میبافم و این دو تا پایه رو با هم یکی میکنم. پس من الان اینجا 4 تا کاهش زدم. حالا میام 28 تا پایه تک به تک میبافم تا برسم به اون سمت پایه هام و از اونجا میخوام 4 تا پایه کاهش بزنم. بسیار خوب. بافتم. الان 28 تا پایه بافتم. 29مین پایه هستم. ببین الان 29مین پایه رو میام نصفه میبافم به این شکل و پایه بعدیشم نصفه و این دو تا پایه رو یکی میکنم. الان اینجا یه دونه کاهش زدم. حالا میام 2 تا پایه تک به تک میبافم و یه دونه کاهش باز بعدش میزنم. اینم پایه تکم و حالا یه دونه کاهش میزنم اینجا. الان یه پایه نصفه و پایه بعدی رو هم نصفه و این دو تا رو با هم یکی میکنم. این میشه دومین کاهشم. خب حالا 2 تا پایه تک به تک این یه پایه تکم، بعدی هم میشه دومین پایه تکم. خب حالا یه پایه کاهش باید بزنم اینجا. یک پایه میبافم، نیمه میبافم، نصفه میبافم پایه بلندم و بعدی رو هم نصفه و این دو تا رو با هم یکی میکنم. این میشه سومین کاهشم. خب حالا 2 تا پایه تک به تک، این یه پایه تکم. بسیار خوب. دومین پایه تکم هم بافتم منتها دوربین قطع شده بود و نگرفته بود. الان میام اینجا دیگه آخرین پایه کاهشیم هم تو این رجم میزنم و دیگه فعلا نمیخوام کم کنم. میخوام یه رج ساده ببافم رج بعدی رو. الان من 76 تا پایه دارم تو این رجم. 8 تا کم کردم، 84 تا پایه رو 76 تا پایه دارم. پس این 76 تا پایه‌مو 84 تا بود دیگه، الان 76 تا مونده. اینو میام رج 11 رو ساده میبافم و رج 12 باز میخوام کاهش بزنم. برمیگردم اونجا رو بهتون میگم. پس همونطور که گفتم رج 10 رو کاهش زدیم 8 تا، رج 11 رو ساده بافتیم، الان رج 12 هستیم. رج 12 رو من اومدم 28 تا ساده بافتم پایه هامو، بعد یه دونه کاهش زدم و ما بینش یه دونه پایه تک بافتم. الان میخوام دومین کاهشم رو بزنم. میام 2 تا پایه نصفه میبافم و این 2 تا رو یکی میکنم، میشه یه دونه کاهش. ببینید الان اینجا میخوام پایه کاهشیمو بزنم، دومین پایه کاهشیمو بزنم. بسیار خوب. این میشه دومین پایه کاهشی. میام یه پایه تک میبافم ما بینش و بعد باز یه دونه کاهش میخوام بزنم. این یه پایه تک. حالا بعدی رو کاهش میزنم، 2 تا یکی میکنم پایه هامو. خب اینم الان پایه کاهشیم به این شکل. الان این هم یه دونه پایه کم کردم، این سومی کاهشم. حالا الان یه دونه دیگه کاهش میزنم اینجا که بشه 4 تا پایه. یه دونه پایه با بینشون تک میبافم و بعد از اون یه دونه کاهش باز میزنم. الان یه نصفه بافتم، یه نصفه دیگه میبافم و الان 4مین کاهش هم اینجا زدم. بسیار خوب. من الان 4 تا کاهش هم اینجا زدم. حالا میام 28 تا پایه میبافم تا برسم به اون سمت و از اون سمت هم میخوام کاهش بزنم. میبافم و برمیگردم. الان 28 تا پایه بافتم. الان پایه 29 هم باید با 30 یکی کنم و یه دونه کاهش بزنم.
و بعد از اون یه دونه کاهش میام یه پایه تک میبافم و بعد باز یه دونه کاهش میزنم. الان میشه این دومین پایه کاهشیم. بسیار خوب. الان میام یه پایه تک میبافم و بعدی میشه پایه کاهشم. بسیار خوب. الان من 3 تا پایه کاهش زدم اینجا و اینجا الان بافتم و ببینید الان اینجا با یه دونه شرار بافتم و میبندم و حالا میام اول رجمم از رج 13 هم یه دونه کاهش میزنم که بافتم جور در بیاد با هم دیگه. پس میام 2 تا زنجیره میزنم برای شروع بافتم و اینجا میام اولین پایه‌مو نصفه میبافم و پایه دومم نصفه میبافم. این 2 تا رو با هم یکی میکنم. این میشه یه دونه کاهش اینجا و بقیه رو ساده میبافم یه رج دیگه. رج 13 مون تموم شد. همون اول بافتیم یه دونه کاهش زدیم و بقیه رو ساده بافتیم. الان رج 14 هستیم. رج 14 میام اول بافتم، اول شروع بافتم 2 زنجیره زدم، میام اولین پایه کاهشیمو اینجا میزنم. اولین پایه بلندمو نصفه میبافم و دومی رو نصفه میبافم و این 2 تا رو یکی میکنم. این میشه یه دونه کاهش. دیگه کاهش نمیزنم. میام 20 تا پایه میبافم. 20 تا پایه میبافم تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم میخوام کاهش بزنم. میبافم و برمیگردم. خب من 20 تا پایه‌مو بافتم، یه دونه کاهش زدم، 2 تا یکی کردم، یه دونه پایه ما بینش بافتم و یه دونه کاهش دیگه هم زدم. پس من 2 تا الان اینجا کاهشمو زدم. یادم رفت فیلم بگیرم، بعدن یادم افتاد. پس الان میام اینجا باز یه پایه تک میبافم و یه پایه کاهش میزنم. این میشه پایه کاهشیم. الان این نصفه بافتم اینو، بعدی رو نصفه میبافم و این 2 تا پایه رو یکی میکنم. خب حالا یه دونه پایه تک میبافم و بعدی رو پایه کاهشی میشه. این الان پایه تک میبافم یه دونه. خب حالا نخ گرفتم سر قلبم. حالا پایه بعدی رو میام نصفه میبافم و پایه بعدیش هم نصفه میبافم و با هم دیگه یکی میکنم. این هم شد 4مین پایه کاهشی. دیگه کاهش ندارم. بس میام من از این سمت 24 تا پایه میبافم تا برسم به این سمت. از این سمت هم میخوام کاهش بزنم. بسیار خوب. 24 تا پایه‌مو بافتم. الان میخوام پایه های کاهشیمو اینجا بزنم. ببینید الان این میشه اولین پایه کاهشم. پایه بعدی رو تک میبافم به این شکل. حالا پایه بعدی کاهش میشه. 2 تا پایه بعدی رو باید با هم دیگه یکی کنم. این یه نصف پایه بلند، دومین پایه بلند نصف من میبافم و این میشه اینجا دومین پایه کاهشم به این شکل. و الان اینجا یه پایه تک میبافم و یه کاهشم آخر رجم میزنم به این شکل. خب الان من میام اینجا یه دونه پایه کاهش میزنم، 2 تا پایه رو یکی میکنم، یه پایه بلند نصفه، این هم دومین پایه بلند نصفه. خب اینا هم 2 تا رو یکی کردم. حالا میام اینجا یه پایه بلند تک و پایه بلند بعدی هم تک میبافم و الان اینجا میام کارم با شال وصل میکنم به سر رج. پس من تو این رجم هم 8 تا کم کردم، دیگه نمیخوام کم کنم و بقیه پایه هامو میخوام دیگه رجا رو میخوام ساده ببافم. به اندازه کافی کم شده دیگه، درش بیشتر از این کوچیک بشه خیلی نافرم میشه. بس میبافم هر چند رجی که بافتم برمیگردم رج یه دونه مونده با آخر رو میخوام پای کوتاه ببافم و یه رجم میخوام شراره ببافم. میبافم و برمیگردم. بسیار خوب. الان من بافتم 3 رج ساده بافتم.
زرش سادم رو بافتم. الان اینجا بافتم، از رجم رو شروع کردم و تا اینجا پای کوتاه بافتم. یه رج مونده به رج آخرم. میخوام این حلقه ها رو کنار بافتم کنار کیفم جا بدم با پای کوتاه و این رج رو ببافم و رج بعدی هم که شلاله ببافم و دیگه کارم با تنه کیفم تموم بشه. ببین الان میام اینجا با 3 تا پایه اینا رو وصل میکنم به هم دیگه. وصل میکنم به کناره های کیفم. الان میام این رجم که رج آخرم هستش، میام همه پایه هامو پایه شلال میبافم. میرم از زیر پایه ها میرم و روی همه پایه هام پایه شلال میبافم. دور تا دوره بافتم. میبافم و برمیگردم. بافتیم، همه شلالامون تموم شد و الان دیگه کارمون با تنه کیفمون تموم شده. الان میخوایم یه دونه گل رز ببافیم و جلوی کیفمون بچسبونیم. برگاش هم میخوایم جدا ببافیم با رنگ سبز. گلش هم که از خود نخ همین مکرومه 3 سوزنی میبافم. نخو میپیشم سمت خودم و یه حلقه تشکیل میشه. قلابمو میبرم داخل، یه نخ میگیرم، یه زنجیره میزنم. این میشه حلقه جادوییم. و 2 تا زنجیره دیگه میزنم که بشه 3 تا. این 3 تا زنجیره رو یه پایه بلند حساب میکنم و حالا میام 11 تا دیگه پایه بلند برای رج اول گلم میبافم. الان اومدم 12 تا پایم تکمیل شده، 11 تا پایه بلند بافتم شده. با اون 3 تا زنجیره 12 تا کارمو با شلال میبندم به سر رج. حالا میام از لوپ پشتی میبندم و چون میخوام گلبرگا رو روی این باف ببافم باید لوپای جلویی آزاد باشه، یعنی چیزی روش نبافته باشیم. میام نخ میگیرم سر قلابم، 3 تا زنجیره میزنم، نخ میگیرم سر قلابم و تو پایه اول میرم یه پایه میبافم و تو پایه های بعدی هم همه رو جفت میبافم. پس رج اولمون 12 تا پایه بافتیم، رج دوممون باید پایه هامون بشه 24 تا پایه، یعنی همه پایه هامون باید جفت بافته شه، هم روی لپ پشتی. بسیار خوب، رج دومون تموم شد با 24 تا پایه. الان رج 3 هستم. رج 3 رو اومدم 3 تا زنجیره زدم و پایه اولمو یه پایه بلندم بافتم و شده پایه های جفتم. حالا میام پایه دوممو تک میبافم و پایه سوممو جفت میبافم. پس این رج میخوام یک پایه جفت ببافم، یک پایه تک و این کارمو 12 بار تا انتهای رجم تکرار کنم. آخر رج 3 من باید 36 تا پایه بلند بافته باشم. رج 3 مونم تموم شد. الان رج 4 هستیم. رج 4 اومدم 3 تا زنجیره زدم و حالا میخوام پایه بلند ببافم. باز اینجا میام اولین پایه‌مو به این شکل میبافم. دوتا شد، این پایه های جفتم شد. پایه بعدی میشه پایه تک. یه پایه تک میبافم و بعدی رم پایه تک میبافم و پایه بعدی میشه پایه جفتم. پس این کارمو من میام 12 بار تا انتهای رجم تکرار میکنم، یعنی 2 تا پایه تک میبافم، یه پایه جفت و انتهای رجم باید 48 تا پایه بلند داشته باشم. بسیار خوب، این الان رج 5مه. این رج دیگه آخرین رجمه که میبافم. الان میام اینجا با 3 تا زنجیره میزنم و پایه اولم رو به همون شکل میبافم و این میشه پایه جفت من و بعد 3 تا پایه تک به تک میبافم و یه پایه جفت و این کارم رو 12 بار تا انتهای رجم تکرار میکنم. من باید آخر این رج 60 تا پایه داشته باشم. بس میام 3 تا تک به تک و یه پایه جفت. این اولین پایه میشه پایه های جفتم و حالا میام 3 تا پایه تک به تک میبافم
این یک پایه، این دو پایه، همه هم که گفتم همه از لوپ پشتی میبافم و این میشه سومین پایه تکم و بعد یه پایه جفت میبافم. الان دیگه کارم با کفی این گلم تموم شده. با این دایره بافتم تموم شد. الان میخوام نخم رو وصل کنم و گلبرگای کیفم رو ببافم، گلم رو ببافم. خب میام یه دونه گره میزنم، گره اولیه، و این نخم رو میام از رج اول وصل میکنم به اون لپای جلویی که توی پایه هام نبافته بودم. از اینجا وصل میکنم. مهم نیست از کجا وصل کنیم، از فقط باید رج اول باشیم دیگه. میام 3 تا زنجیره میزنم. بعد اینکه 3 تا زنجیره زدم میام نخ میگیرم سر قلابم و 2 تا پایه بلند به غیر از این 3 تا زنجیره اینجا توی همین پایه میبافم و اون 3 تا زنجیره هم یه پایه بلند حساب میکنم و حالا میرم تو پایه بعدی و 3 تا پایه بلندم توی پایه بغل دستیش میبافم. اینم سومین پایم. خب حالا میام 3 تا زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم و میام این 6 تا پایه رو تبدیل میکنم به 12 تا پایه. باید پایه هامو دوب کنم اینجا. الان میام پس 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و اولین پایه رو تو همین پایه اولی میرم و اون 3 تا زنجیره هم یه پایه بلند حساب میکنم. پس 6 تا پایه بلندم باید بشه 12 تا پایه بلند. بسیار خوب. الان این 12 تا پایم تموم شد. اومدم با یه دونه شلال بافتم و وصل کردم به شمردم به 5مین پایه و بعد یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میخوام روی این پایه هام پایه کوتاه معکوس بافم. به این شکل میرم توی پایه نخو میگیرم و بعد نخی که تو دستم میپیچم دور بافتم و یه پایه کوتاه میبافم. این به من همون بافت پایه معکوس ها میده. پس میام 12 تا به این شکل پایه معکوس تا انتها میبافم و بعد از اون طرفم بافتم و وصل میکنم به 5مین پایه. پای معکوسامو بافتم تموم شد. حالا الان میام اینجا با یه دونه پایه شلال کارمو وصل میکنم به 5مین پایه. میشمارم به 5مین پایه و بعد میام 3 تا زنجیره میزنم و همینجا میشه شروع گلبرگ دوم من. گلبرگ اولم تموم شد.
حالا 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه بلند توی همون پایه میبافم، میشه با اون 3 تا زنجیره 3 تا پایه بلند. و تو پایه بعدی هم باید 3 تا پایه بلند دیگه ببافم. خب الان 6 تا پایه بلند بافتم، 3 تا زنجیره زدم، کارمو برگردوندم. مثل گلبرگ اولم میخوام الان این 6 تا پایه رو 12 تا پایه کنم. بعد چی میکنم؟ میام روی هر کدوم از این پایه هایی که بافتم دوبل میبافم، جفت میبافم و آخر این رجم باید الان من 12 تا پایه بلند بافته باشم. دوازده تا پایه بلندم رو بافتم. الان میام میشمارم و رو پایه پنجم اینو با شلال وصل میکنم این طرف گلبرگمو. بعد از اینکه وصل کردم میام یه زنجیره میزنم و شروع میکنم به پایه های معکوسم رو بافتن و میام روی هر کدوم از این گلبرگام، روی هر کدوم از این پایه‌ای که روی گلبرگم بافتم یه پایه کوتاه معکوس میبافم با پایه کوتاه. پایه کوتاهامو بافتم، تموم شد. الان میخوام بافتم و از این سمتم وصل کنم به پنجمین پایه. میشمارم، میشه این پایه‌ای که از الان زیر این گلبرگم، گلبرگ اولم که بافتم، میرم اونجا و یه دونه پایه شلال کارمو وصل میکنم و بعد میام 2 تا زنجیره میزنم و با یه شلال بافتم و وصل میکنم به رج دوم. از همینجا ببینید 2 تا زنجیره میزنم، بافتم و وصل میکنم به رج دو با یه شلال و حالا همونجا میشه شروع گلبرگ اول من تو رج دوم. میام 3 تا زنجیره میزنم. الان قنچه گلمون رو بافتیم، به این شکل شد. خب حالا میخوام بافت بقیه گلبرگارم این رج رو بهتون توضیح بدم. رج بعدی، 2 تا رج بعدی رو دیگه خودتون میتونید ببافید. تو این رج میام 3 تا زنجیره زدم، تو همون پایه‌ای که رفته بودم 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که مجموع پایه بلندام بشه 3 تا و بعد توی 2 تا پایه بعدیم هم 2 تا 3 تا میبافم. یعنی من تو این رج میخوام گلبرگام از 9 تا و 18 تا پایه تشکیل بشه. بس ما گلبرگای 2 تا گلبرگای اولمون رو هر کدوم رو با 6 تا و 12 تا پایه شد و با 12 تا پایه بافتیم. اما توی رجای بعدی گلبرگامون دیگه باید بشه 9 تایی. 3 تا میبافیم بشه 9 تا، 9 تا رو دوبل میکنیم میشه 18 تا پایه. ببین الان من 9 تا پایه بافتم، 3 تا زنجیره زدم، کارمو برگردوندم. حالا میام روی همه این پایه ها دوبل میبافم و آخرش باید 18 تا پایه بلند بافته باشم. توی هر رجم یه دونه به گلبرگامون اضافه میشه. رج یکمون 2 تا بود، رج دومون میشه 3 تا، رج سومون میشه 4 تا، رج پنجمون هم میشه 5 تا. اینم آخرین پایم، یعنی 18مین پایم. الان میبافم. بسیار خوب. الان من 18 تا پایه بلند بافتم. میام بافتم و از این سمت وصل میکنم، میشمارم به 7مین پایه وصل میکنم. بسیار خوب. پس الان وصل شد به 7مین پایه و بعد میام یه زنجیره میزنم و پایه کوتاه معکوسم رو میبافم.
بسیار خوب بافتم. الان اینجا میام با یه دونه شلال کارمو میبندم به زمینه بافتم و 3 تا زنجیره میزنم و همونجا میشه شروع بافت گلبرگ دومم. من الان یه دونه گلبرگ بافتم برای ایرج دومم، 2 تای دیگه باید ببافم. میام به غیر از اون 3 تا زنجیره 2 تا پایه بلند میبافم و تو 2 تا پایه بعدی هم هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. همونطور که گفتم دیگه از ایرج ما باید گلبرگامون رو با 9 تا و 18 تا پایه ببافیم. الان 2 تا 3 تا بافتم، پایه بعدی هم میرم و 3 تا پایه بلند دیگه میبافم که جمع پایه هم بشه 9 تا. الان 9 تا پایه‌مو رو بافتم، 3 تا زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میخوام این 9 تا پایه‌مو باز مثل گلبرگ قبلی 18 تا پایه ببافم. پس میام رو هر کدوم از این پایه هام دوبل میبافم، 2 تا میبافم. الان بافتم و رسیدم به انتهای رج. میام اینجا میشمرم و تو پایه هفتم کارمو میبندم به کفی کیفم، کفی گلم. ببینید اینجا دقیقا هفتمین پایه. خب با یه دونه اشتغال کارم رو وصل میکنم و میام یه زنجیر میزنم و زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم و شروع میکنم به پایه کوتاه معکوس بافتن. پایه معکوسامو بافتم. الان میخوام بافتم رو وصل کنم به زمینه بافتم. ببینید الان میام اینجا میشمارم و از هفتمین پایه میرم تو، اینجوری گلبرگمو میبندم به این کفی. ببینید به این شکل روی هفتمین پایه میبندم و اونجا میشه باز شروع گلبرگ سومم. این آخرین گلبرگیه تو این رج دارم میبافم دیگه. الان 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه بلند میبافم تو همون پایه و 2 تا 3 تا میبافم. بس الان بعد 9 تا پایه بلند ببافم. 9 تا پایه بلندمو بافتم. الان میام 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و این 9 تا پایه رو میکنم 18 تا پایه، یعنی رو هر کدوم دوبل میبافم، 2 تا 2 تا میبافم. بسیار خوب، پایه هامو بافتم 18 تا پایه‌مو. الان میام میشمارم و از این سمت رو هفتمین پایه کارمو میبندم و بعد یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. میخوام پایه های معکوسم رو روی این 18 تا پایه ببافم. یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم و پایه معکوسامو میبافم، پایه کوتاه معکوسمو. پایه کوتاه معکوسمو بافتم، تموم شد. الان میام میشمارم و رو پایه هفتم کارم اونجا میبندم و 2 تا زنجیره میزنم
و میام وصل میشم به رج بعدی، رج سوم. خب دیگه الان متوجه شدید که من چی کار کردم. دوبارم قبلا من این بافت رو داشتم توی کانالم و آموزش دادم همین گلو. پس من بقیه بافتم و میبافم، بقیه گلبرگامو و برمیگردم بقیه رو با هم ادامه میدیم. بسیار خب، من بافتم، تنه کیفمو که بافته بودم، گلمم بافتم تموم شد و ببینید از این ور یکی از دستای کیفمو وصل کردم. الان به شما میگم که دسته کیفو چجوری بافتم و وصلش کردم. به این شکل شده. اینم گلمه، بافتم تموم شده، گل برگاش تکمیل شده. میخوام اینو وصل کنم به جلوی کیف. ببینید به اینجا، به روی کیفم. و حالا میخوام آموزش این برگارم بهتون بگم. از هر کدوم یه دونه ببافم یه نمونه. من کلا 3 سایز اینا رو بافتم. یه سایز خیلی بزرگه، یه سایز متوسط و یه سایز کوچیک. 3 تاشم تو آموزش بهتون میگم که چجوری بافتم اینا رو. ببینید اینا رو میخوام به این شکل روی بافتم، روی بافت کیفم بچسبونم. اول با نخ میدوزم اینا رو و بعد اگه دیدم یه موقع شل شده، برای من بدوزیم به نظر من بهتر باشه. بعضی میان با چسب تفنگی میچسبونم، اما فکر کنم چسب تفنگی زیاد دوام نداشته باشه. حالا من میخوام بدوزم. خیلی خوب، حالا بریم آموزش دسته کیفو بهتون بگم. من با قلاب ریز بافتم اینو، برای اینکه بافتم قشنگ‌تر واسه. میام برای شروع بافتم گره اولیه‌مو میزنم و 5 تا زنجیره میزنم. و بعد بافتم و برمیگردونم از پشت زنجیره ها، میام از دومی زنجیره شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. اول بافتم 4 تا پای کوتاه میبافم. این هم 4مین پای کوتاهم. حالا یه زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم و از دوباره روی این 4 تا پای کوتاه باز پای کوتاه میبافم 4 تا. من 3 رج میخوام اول بافتم با پای کوتاه باشه. رفت و برگشت. بسیار خوب، الان رج دومم تمام شد. یه زنجیر زدم، کارمو برگردوندم. این رجم میبافم و بعد بافت اصلی خود دسته کیفو بهتون میگم. اینم الان 4 تا پای کوتاه میبافم اینجا. پس الان من 3 رج پای کوتاه بافتم اوله بافته دسته های کیفم. خب حالا دیگه زنجیره نمیزنم برای آخر بافتم و اینجوری میام کارمو تا میکنم. ببینید وقتی که تا کردم، میام این نخایی که الان روی قلابم هست، ببینید اینجا، ببین الان این نخایی که بافتم برای پای کوتاهامه حالت هشتیه، اینجا به این صورت افتاده. خب میام من اینا رو از نخ سمت راستیش نخ میگیرم و یه پای کوتاه میبافم. ببین از این 2 تا نخ سمت چپی رو کار ندارم، از سمت راستیش میگیرم. ببین این سمت راستیه. الان از سمت راست یه دونه نخ میگیرم و یه پای کوتاه توی این میبافم الان. خب به این شکل. این یه پای کوتاه الان بافتم. الان نخ پای بعدی میشه. ببینید نخای پای بعدی میشه این 2 تا. الان پای سمت راست رو باز من میگیرم و یه دونه پایه میبافم. بسیار خوب، الان اینو بافتم. ببین الان پای نخای پای بعدی میشه این 2 تا. من با سمت راستی رو میگیرم، با سمت چپی نخم کار ندارم. ببین این شد 3 تا پای کوتاه. الان پای کوتاه 4 رو میخوام ببافم. ببین این 2 تا نخ سمت راستی رو میگیرم و میبافم. اینم پایه 4. الان رج اولم تموم شد. ببینید الان من بافتم و به این شکل میگیرم. الان این تو پایه هایی که بافتم حالت اوریب افتاده. ببینید الان پایه بعدی میشه این پایه. ببینید این یه نخش، اینم یه نخ دیگهش. ببینید این یکی، اینم یکی، این 2 تا. الان من سمت راستی رو باز میگیرم و یه نخ از توش رد میکنم و یه پایه کوتاه میبافم. به این صورت. پایه بعدی میشه جفت نخاش میشه این 2 تا. اینو این 2 تا، این 2 تا. قشنگ معلومه پایه ها. نخای پایه ها. ببین الان این پایه که حالت اوریب افتاده رو میگیرم و یه پایه کوتاه روش میبافم. پایه بعدی میشه این 2 تا نخ. قشنگ معلومه نخاش. به این شکل. الان باز پایه سمت نخ سمت راست رو میگیرم، با سمت چپی کار ندارم. یه پایه کوتاه میبافم روش. پایه های بعدیم یه خورده شل افتاد، باید قشنگ محکم باشه همه یه نواخت بره بالا. ببین الان این 2 تا نخ میشه پایه نخ بعدیم. ببین الان اینا
الان از سمت راستی میگیرم و یه پای کوتاه روش میبافم. کل بافتمون همینه. آخر بافتمون هم باز میبینیم ما 3 رج پای کوتاه میبافیم. ببین الان پایه بعدی میشه این 2 تا نخ. ببینید این و این. پایه سمت راستی رو من میگیرم، روش یه پای کوتاه میبافم. حالا باز پایه بعدی میشه، ببینید این و ببین قشنگ خوش اوریب افتاده، این و این. من این یکی رو باید ببافم سمت راستیه رو به این شکل. حالا پایه بعدی باز میشه این و این پایه. پس من میام پایه هایی که نخایی که سمت راسته میگیرم و یه پایه کوتاه روشون میبافم. بسیار خوب. حالا به هر سایزی که خواستید ببافید بند کیفتون رو، دسته کیفتون رو، و به اونجایی که رسید که میخواید دیگه نبافید آخرش رو باید 3 رج باز ما پای کوتاه ببافیم. میام دقیقاً اینو اندازه‌شو نگاه میکنم ببینم با اون یکی پایه ها مماسه یا نه، و بعد میام 4 تا پای کوتاه میبافم، یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم دقیقاً مثل اول بافتم. اینجا من یه دونه پای کوتاه میبافم که بشه 4 تا پایه. بسیار خوب. یه زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم، 2 رج دیگه باید پای کوتاه ببافم که این وره دسته کیفم با اون وره دسته کیفم یک میزان بشه و یک شکل بشه. الان میام باز 4 تا پای کوتاه میبافم به این شکل، و بعد باز یه زنجیره میزنم انتهای رجم و کارمو برمیگردونم، و حالا باز یه رج دیگه باید ببافم تا بافتم تموم بشه و شکل هم دیگه بشه، این سر و اون سر دسته کیفم. پس الان این 3مین پایم، اینم 4مین پایم. الان دیگه کارم با دسته کیفم هم تموم شد. بس همینجوری که گفتم به اون سایزی که دوست داشتید ببافید، آخرش هم به این شکل ببافید. خب حالا بریم دسته کیفمون رو وصل کنیم به تنه کیف.
ببینید من میام دسته رو دقیقاً از اون سمتم از وجه دوم اینو وصل کردم. دسته رو با شلال وصل میکنم. میام یه تیکه از نخ خود این بافتم ور میدارم، از نخ همین کیفی که کیفه که بافتم از همون نخم و میام از اولین پایه میرم تو. ببینید اینجوری دسته کیفو میذارم روی بافتم و نخمو از پشت کیف، از داخل کیف از اینجا میارم میذارم سر قلابو میکشم بیرون و میام با 4 تا شلال بافتم و دسته کیفمو وصل میکنم به تنه کیفم. میشه با کوکم وصل کنم اما این قشنگتر و تمیزتر میشه. من اون سمتش هم به همین روش وصل کردم، با همین حالت شلال زدم و با شلال وصل کردم. ببینید اون سر نخم هم میگیرم که بافتم از اون سمت باز نشه. به این شکل میکشم، صفر میکنم بافتمو و حالا میام 3 تای دیگه شلال میبافم میزنم، یعنی پایه رو وصل میکنم قشنگ به تنه کیف به این صورت. ببینید خب ببین قشنگ آوردم دوربین نزدیک که متوجه شید چیکار دارم میکنم. ببینید الان قشنگ این نخو از این ور کشیدم بیرون و با یه دونه پایه شلال محکمش میکنم اولی رو. بسیار خوب، این میشه یه پایه شلال. حالا باز از دوباره از پایه دوم میرم تو و دومین پایه شلالم هم میبافم. اون یکی نخم هم میگیرم دستم که باز نشه بافتم، میکشم که قشنگ شل نیفته پایه شلالم. حالا پایه بعدی رو میرم تو و یه پایه شلال دیگه میبافم به این شکل. الان ببینید این میشه آخرین پایه شلالم روی دسته کیفم. اینم آخرین شلالم هم میزنم. ببینید به این صورت و میام بافتم و از این سمت ببینید به این شکل. الان این شلالو میزنم و بعد نخمو میکشم بیرون. ببینید ببینید الان اینجا میام به این شکل. الان این پایه میشه آخرین پایم، از توی اون رد کردم و نخمو کشیدم بیرون. حالا میام ببینید از اینجا اینو میام از این سمت نخو میگیرم از توی کیفم. ببینید از اینجا از این سمت میگیرم نخو و میکشم به تو. ببین الان با یه دونه حالت کوکم میام این پایم قشنگ دسته کیفمو محکم میکنم. از اینجا میرم تو و یه نخ میگیرم از وسط پایه، ببین از وسط دسته کیفم از اینجا و حالت یه دونه کوکم اینجا روش میزنم که بافتم محکم بشه و قشنگ واسه دیگه هی نیفته این منور. ببینید به این شکل. الان میام از این سمت باز از دوباره نخ و حالت کوک وصل میکنم به تنه کیف. الان دیگه کارم با این طرف دسته کیفم تموم میشه. اون سمتش هم به همین شکل وصل میکنیم دسته رو و بافتمون محکم میشه. ببینید به این شکل. پس اینم وصل میکنم و بعد برمیگردم و بقیه رو بهتون آموزش میدم. الان میخوام برگای سبز رو بهتون بگم که با چند تا پایه بافتم. اول میام گره اولیه‌مو میزنم با هم قلابی که تنه کیفمو بافتم با همون دارم میبافم و میام برای شروع بافتم گره اولیه‌مو میزنم و 14 تا زنجیره میزنم. چهارده تا زنجیرمو زدم، کارمو برمیگردونم رو به پشت زنجیره ها و از پایه دوم میرم. اولین پایه میشه پایه کوتاه، دومین پایه میشه پایه متوسط و سومی و چهارمین پایه میشه پایه بلند. این سومین پایم پایه بلند بود، چهارمینم پایه بلند میبافم و حالا من دوبار نخ میگیرم سر قلابم، میخوام پایه دوبل ببافم. من میام 4 تا پایه دوبل میبافم. الان اینجا ببینید یه دونه بافتم پایه دوبل، دومین پایه دوبلم هم میبافم. این دومین پایه دوبلم
و این میشه سومین پایه دوبل. یه دونه دیگه باید پایه دوبل ببافم. این میشه چهارمی و آخرین پایه دوبلم از این سمت. خب حالا 2 تا پایه بلند میبافم. این یه دونه، اینم 2 تا. بعد از این یک دونه پایه متوسط باید ببافم. نخ میگیرم سر قلابی پایه متوسط، بعدی پایه کوتاه و آخرم یه دونه شلال. ببین الان این میشه پایه کوتاه هم و آخری هم میشه پایه شلال. ببین این هم میشه پایه شلال. خب الان بافتم با این سمت برگم تموم شد. حالا باید اون سمت رو ببافم. میام از پایه اول شروع میکنم، میرم تو پایه و یه پایه کوتاه اول بافتم میزنم اینجا از اون سمت. جفت پایه های گندمی رو میگیرم. این یه پایه کوتاه، بعدی نخ میگیرم و پایه متوسط میبافم، پایه دوم. و بعد 2 تا پایه بلند بعد از اون پایه متوسط هم میبافم. این یه دونه پایه بلند، پایه سوم و اینم دومین پایه بلندم. و حالا 4 تا باید پایه دوبل ببافم. نخ میگیرم 2 بار سر قلاب و الان میام 4 تا پایه دوبل روی این برگم از این سمت هم میبافم. این میشه دومین پایه دوبلم، بعدی میشه سومی و بعدی میشه چهارمی و آخرین پایم، پایه دوبلم به این شکل. خب نشد، یه بار دیگه برم. اینم آخرین پایه دوبلم. الان اینجا بافتم. حالا 2 تا پایه بلند میبافم. این یک پایه بلند، بسیار خوب، و این هم دومین پایه بلندم. و حالا یه دونه پایه متوسط و بعد یه پایه کوتاه، پایه بعدی میشه پایه کوتاه و پایه آخرم هم میشه پایه شلال. این پایه کوتاه هم و پایه بعدی من میشه پایه شلالم. الان کارم تقریبا با برگم تموم شده. ببین آخری هم شلال میزنم و حالا میام ببینید الان میخوام ما بین این بافتم وسط برگم هم حالت شلال بزنم که شکل واقعی برگ. ببین اینجا میام کارم بندم به سر رش و حالا میام از اینجا ما بین این گلبرگم وسط گلبرگم و میام حالت شلال میبافم که برگم حالت طبیعی خودشو بگیره.
بسیار خوب، بافتیم. این برگمون تموم شد. حالا میخوام 2 تا سایز دیگه هم برگ بافتم، به شما بگم چجوری بافتم. بریم اون یکی رو هم بهتون بگم. الان باز میام نخو میشم سمت خودم و گره اولیه‌مو میزنم. شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 تا 3 تا 4 5 6 7 و 8. 8 تا زنجیره زدم. کارمو برمیگردونم، از پشت زنجیره ها میرم روی دومی زنجیره، یه پایه کوتاه، پایه دومم میشه پایه متوسط و پایه سوم میشه پایه بلند. ببینید الان یه پایه بلند بافتم، دومین پایه بلندم هم میبافم و بعد نخ میگیرم سر قلابم، پایه بعدی میشه پایه متوسط. خب حالا یه پایه کوتاه و آخری هم میشه پایه شلال. یه پایه کوتاه، آخرین پایه هم میشه پایه شلالم. و بعد از این سمت برگم کارم تموم میشه و از اون سمتم میخوام باز ببافم. پس میام اولین پایه رو پایه کوتاه میبافم، جفت نخای گندمی من میگیرم. پایه دوم میشه پایه متوسط و پایه سوم و چهارم میشه پایه بلند. نخ میگیرم سر قلابم و پایه بلند میبافم. این یک پایه بلند و این هم دومین پایه بلندم. بسیار خوب. حالا میام نخ میگیرم سر قلاب و الان یه پایه متوسط میبافم و پایه بعدی میشه پایه کوتاه و آخرین پایه من میشه پایه شلال. و بعد میام ما بین این برگمم وسط این برگمم با شلال پر میکنم خوشگل تر بشه. ببین میام کارمو با یه دونه شلال میبندم به سر رج، به این سر گل برگم و بعد میام ما بین بافتم از این سمت هم شلال میبافم. ببین الان شلالای اینم بافتم تا انتها به این شکل شد. شلال بافتم وسطشو دیگه. من 3 سایز برگ بافته بودم، این دیگه میشه آخرین سایزم. بس اینم میبافم و بهتون میگم که چجوری بافتم. یه کارمونم با برگای کیفمون تموم میشه. خب الان من میخوام گره اولیه‌مو بزنم و شروع به زنجیره زدن کنم. 10 تا زنجیره میزنم برای شروع بافتم. 10 تا زنجیرمو که زدم کارمو برمیگردونم روی پشت و از دومین زنجیره از نخ پشتیش میگیرم و اولی رو پای کوتاه میبافم. پای دومم میشه پای متوسط و بعد 4 تا پای بلند میبافم پشت سر هم. این هم 4مین پای بلندم. حالا یه پای متوسط میبافم، بعدش یه پای کوتاه و آخرین پایم هم میشه پایه شلال. ببین این الان میشه پای کوتاه، آخرین پایم هم میشه پای شلال. خیلی خوب. الان برمیگردونم بافتم و به اون سمت و اولین پایم میشه پای کوتاه و بعد میشه پای متوسط و بعد 4 تا پای بلند
این میشه اولین پایه بلندم. بعدی میشه دومی پایه بلندم. بعدی میشه سومی. بعد میشه چهارمی، یعنی آخرین پایه بلندم. خب الان یه پایه متوسط میبافم و بعد یه پایه کوتاه و آخرم یه پایه شلال. این یه پایه کوتاه و آخری هم پایه شلال. بسیار خوب، الان بافتم با تموم شد اینجا. الان میام ما بین این برگمم میام با شلال میبافم که برگم حالت طبیعی به خودش بگیره. بس اینم تا انتهای این برگم میام همه رو روشون شلال میبافم. بسیار خوب، الان من برگای روی کیفم با نخنامری همه رو دوختم. یکی دوتا هم به شما میخوام بگم که چجوری اینا رو وصل کردم به روی کیفم. ببین اینا رو حالا دیگه سلیقه‌ایه، میاد میشینید روی کیف و هر جا دوست داشتید اینا رو میدوزید. حالا دوست داشتید با چسب تفنگی هم میتونید بچسبونید، اما من اینا رو با نخ نامرئی دوختم. اینا رو میام به این صورت با 2 تا کوش اینا رو وصل میکنم به تنه کیفم.
برگامو وصل کردم. حالا میام گلمم به این شکل میذارم دقیقا روی بافتم و اینم وصل میکنم. اول یه خورده با خود نخ مکشومه اینو وصل میکنم که محکم شه و بعد در آخرم با نخ نامرئی چند تا کوک میزنم بهش. اون زنجیرم میخوام برای دسته رو دوشیش وصل کنم. دیگه کارم با کیفم تموم میشه و در ضمن میخوام من برای در کیفم زیپ بذارم و آستری هم بزنم. دیگه اونا رو جلوی دوربین دیگه قبلا آموزش دادم بهتون. پس دیگه اونا رو آماده میکنم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بسیار خوب، بافتیم، کارمون تموم شد. این شد بافت نهاییمون. کیفمون دیگه الان آماده است. ببینید الان من گلم قشنگ محکم کردم جاشو، صفر کردم و با نخ نامرئی هم چند تا کوک زدم. به این شکل شد. ببینید الان قشنگ زیرشم به این صورت شد و من برگارم که گفتم بهتون با نخ نامرئی وصل کردم، توشم آستری زدم و زیپم زدم برای درش. یه زنجیر 70 سانتی هم برای دسته رو دوشیش وصل کردم به این شکل. دستاشم که بافتشو بهتون گفتم چیکار کردم. این شد بافت نهاییمون. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد. توشم قشنگ جادار شد. درش هم زیپ وصل کردم. اگه اینجور آموزش‌ها دوست دارید حتما عضو کانالمون باشید تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید. حتما لایک و کامنت یادتون نره تا یه آموزش دیگه، یکی و کفش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.